به نام خدا، سید مصطفی زارعی هستم، مبتکر سبک نوین درمان اختلال دو قطبی با روش خودآگاهی معنوی. تو این فایل میخوام در خصوص علت ابتلا به دو قطبی براتون صحبت بکنم. این جزء مهمترین سوالاتی است که در اختلال دو قطبی مطرح هست و سوال بی پاسخی هست که هنوز پاسخ درستی براش پیدا نشده، ولی ما با تحقیقات تخصصی و کار تخصصی که تو این موضوع انجام دادیم تقریباً به دو علت اصلی این اختلال پی بردیم و روش درمانش رو هم پیدا کردیم. به طور کلی در روانشناسی و روانپزشکی اعتقاد بر این هست که اختلال دو قطبی علت مشخصی نداره، علت دقیقی برای شناسایی نشده، عوامل مختلفی رو برای اختلال دو قطبی بیان کردن. من نظرات رایج رو خدمت شما عرض میکنم، بعد دیدگاه تخصصی خودم رو هم میگم. عواملی که ذکر شده، یک عامل ژنتیک هست. باور من بر این هست که اختلال دو قطبی یک بیماری ژنتیک نیست، یک موضوع ژنتیک به معنایی که از طریق ژن‌ها منتقل شده باشه نیست. دومین علت استرس شدید هست. افرادی که دو قطبی میگیرن در یک مقطعی از عمر دچار استرس بسیار شدید میشن. سومین عامل افسردگی و مشکلات و مسائل مختلفی هست که برای طرف پیش اومده و گذشته بسیار به هم ریخته و نابسامانی داره که دچار افسردگی شده. تغییرات ناگهانی در زندگی مثل طلاق، مثل بیکار شدن، مثل شکست عشقی، مثل ورشکستگی و اینها عواملی هست که ما داشتیم. مواردی داشتیم طرف بعد از ورشکستگی این اتفاق براش افتاده. داشتیم فردی که بعد از مثلا یک شکست عشقی دچار اختلال دو قطبی شده و مواردی مثل مرگ عزیزان داشتیم. فردی که بعد از مرگ یکی از عزیزانی که بسیار بهش وابسته بوده اختلال دو قطبی درش بروز کرده. و آخرین مورد سوء استفاده از الکل و مواد مخدر روانگردانی مثل ماریجوانا و مواد مخدری که قدرت در واقع روانگردانی دارند. داشتیم فردی که بعد از استفاده از مصرف مثلا ماریجوانا یا مواد مخدر دیگه دچار اختلال دو قطبی شده. به طور کلی اگر بخواید این عوامل رو تقسیم بکنید به 3 تا عامل اصلی میشه اشاره کرد. یک، عامل ژنتیک. دو، عامل‌های فکری و روحی و روانی مثل ترس و اضطراب و دلهره بسیار شدید که در برخی از افراد اتفاق میفته و منجر به اختلال دو قطبی میشه. و یکی هم افسردگی‌های شدید که اینها بعد روحی در واقع عامل اختلال دو قطبی هست و این پررنگترین و مهمترین عامل ابتلا به دو قطبی هست. و 3، مواد مخدر و مواد روانگردان که اینها هم میتونه عامل ابتلا به اختلال دو قطبی باشه. غیر از این دسته از افرادی که دارم بهتون میگم، یعنی افرادی که مواد مخدر مصرف میکنن و دو قطبی میشن، بقیه افراد بالاتفاق همه بلا استثناء بعد از یک افسردگی شدید دچار اختلال دو قطبی میشن. به نظرتون آیا افسردگی موروثی هست؟ آیا افسردگی ژنتیک هست؟ به تعبیر بهتر ژنتیک هست، چون ژنتیک با موروثی فرق میکنه. نه. اگر هم بپذیریم بحث اختلال دو قطبی رو که میتونه پیشینه خانوادگی داشته باشه، فقط یک عامل هست و اونم این است: نوع تفکرات و دیدگاه ها و نگاه به موضوع زندگی و مسائل مختلف اگر درست نباشه، غلط باشه، یعنی جوری باشه که منجر به افسردگی میشه، این نوع نگاه حتما به فرزند هم منتقل میشه و فرزند هم و بچه هم میتونه دچار افسردگی بشه و این افسردگی در نقطه پایانی خودش منجر به دو قطبی میشه. بله، حتما اختلال دو قطبی ناشی از افسردگی و ترس و اضطراب و دلهره شدید هست، بدون تردید هست، اینو قبول داریم. ولی منشأ اختلال دو قطبی ژن نیست، اخلاقیات و ویژگی های خانوادگی هست که داره منتقل میشه. مثلا اگر عامل اختلال دو قطبی ترس باشه، پدر و مادری که به شدت ترسو هستن این ترس رو به بچه منتقل میکنن از طریق آموزش و تربیت، نه از طریق ژن. خب پدر و مادری که ترسو هستن طبیعتاً بچه‌شون هم ترسو میشه دیگه. آیا این ربطی به ژن داره؟ نه، اینو در مناسبات اجتماعی و تربیتی به بچه منتقل کردن. پدر و مادری که به شدت عصبانی و خشمگین هستن دائم، خب اینو به بچه منتقل میکنن و این میشه عامل بعدی که اختلال دو قطبی رو
ایجاد میکنه. پس علت ابتلا به دو قطبی، علت اصلیش مسئله و موضوعی هست که عمدتاً 98-99% برمیگرده به فشارهای عصبی بسیار شدید و 1-2% هم برمیگرده به سوء استفاده از مواد مخدر و الکل که در مجموع همه این دوتا عامل یک اتفاق رو رقم میزنه که خیلی سربسته اینجا باز میکنم و توضیح میدم، شاید در فایل های بعدی بتونم مفصل‌تر بهش بپردازم. و اونم متلاشی شدن کالبد ذهنی هست. وقتی میگیم کالبد ذهنی به چیزی فراتر از فیزیک مغز داریم اشاره میکنیم. اون چیزی که امروز پزشکی، روانپزشکی و روانشناسی روش تاکید داره فقط فیزیک مغزه. میگه فیزیک مغز تو دچار مشکلاتی شده و این فیزیک مغز الان مثلا فرض کنید که پیام رسان‌های ارتباطیش با هم دیگه مشکل دارن، مشکل ایجاد شده، نمیدونم این فیزیک مغز تو قشای نمیدونم داخلی و خارجی مغز تو نازک شده، فلان شده، اینها. یعنی رو فیزیک مغز میان متمرکز میشن و میگن علت اینه، در حالی که علت این نیست. علت امری فراتر از فیزیک مغز هست. البته وقتی اون اتفاق میفته مغز رو هم دچار مشکل میکنه، نمیگم فیزیک مغز مشکلی نداره در افراد دو قطبی، ولی این مشکل ناشی از چیه؟ ناشی از یک فشار فکری و یک عامل فرافیزیکی و متافیزیکی هست. درست مثل زمانی که شما برای مثلا ناراحتی معده مراجعه میکنید به پزشک و پزشک میگه علتش چیه؟ اعصابه. وقتی پزشک میگه علتش اعصاب هست یعنی فیزیک معده تو بله دچار مشکل شده، ولی این معلول یک علت دیگری هست. اون علت دیگری که پزشک داره بهش اشاره میکنه یک امر متافیزیکی و غیر مادی هست. این مشکل در معده شما ناشی از یک امر فکری و متافیزیکی هست. میگه باید اعصابت رو راحت کنه. درست شد؟ پس اگر در مغز افراد دو قطبی هم اختلالی به وجود میاد و مشکلی ایجاد میشه، معلول یک علت دیگری هست که فشارهای فکری هست. ما اون علت رو باید پیدا بکنیم و تا ما توی مدل خودآگاهی معنوی سبک نوین درمانی که داریم کار میکنیم میریم رو اون سرمنشأ و علت اصلی دست میذاریم، اون خطاهای فکری رو پیدا میکنیم، اون آسیب‌ها، ابهامات فکری رو پاسخ میدیم و این کالبد ذهنی که متلاشی شده دوباره بازسازیش میکنیم که قصه خیلی مفصلی داره. ولی علت ابتلا به دو قطبی، علت اصلیش متلاشی شدن کالبد ذهنی که امر متافیزیکی هست. اصلا در واقع فیزیکی نیست که بگید مغز تو، نه، امر متافیزیکی هست. این وقتی این اتفاق میفته ورودی اطلاعات به ذهن فردی که مبتلا به دو قطبی هست باز میشه و اطلاعاتی رو دریافت میکنه که انسان‌های عادی دریافت نمی‌کنن و بعد ما در قالب واگویی‌ها و عرضم حضور شما که سخنان پراکنده و غیر مرتبط اینها رو دریافت میکنیم که این خب خیلی مفصل هست، نمیشه در چند دقیقه توضیحش داد، ولی علت اصلی این هست، به راحتی هم قابل درمان هست، روش‌های دقیقی وجود داره، البته به شرطی این که انسان رو فقط یک موجود مادی و فیزیکی تعریف نکنیم. اگر تعریف ما از انسان یک فیزیک مادی فقط باشه و به ابعاد معنوی و متافیزیکی و فکری انسان تسلط نداشته باشیم و نتونیم در موردش کار بکنیم، خب حتما انسانی که دچار مشکل میشه برای فردی که فقط انسان رو یک فیزیک میبینه، این انسان تبدیل میشه به یک ماشین غیر قابل تعمیر، همون چیزی که الان رایج هست و به محض اینکه طرف مراجعه میکنه مثلا بیماری‌های مختلفی از جمله اختلال دو قطبی رو طرف میگه دیگه قابل درمان نیست، تا آخر عمر باید دارو بخوری. این نگاه خیلی مادی و سطح پایینی به انسان هست. انسان خیلی ابعاد پیچیده‌تری از این داره و با توجه به اون ابعاد فراتر اگر ما بیایم وارد حوزه حل مشکلات بشیم خیلی بهتر، سریعتر و دقیقتر به نتیجه خواهیم رسید. سپاس از توجهتون، براتون آرزوی موفقیت میکنم. خدا نگهدار.